این گوشواره خیلی زیبا و خاص رو که با تکنیک جوهر الکلی ساختم رو قراره بهتون آموزش بدم. آموزشش کامله. قالبی که استفاده کردم قالب دستسازه، یعنی از قالب سیلیکونی استفاده نکردم که مراحلش رو کامل براتون گذاشتم و هر جا سوال داشتین حتما ازم بپرسین و لایک هم فراموش نشه. مراحلش خیلی آسونه و توی خونه خیلی راحت میتونید این گوشواره رو برای خودتون و یا دوستاتون درست کنید. من روی تلق شکل بیضی رو میکشم و شما هر شکلی که دوست داشته باشید رو میتونید بکشید. برای اینکه قالب دستسازمون رو بسازیم من از خمیر خشک نشو استفاده میکنم و دور تا دور طرحمون خمیر رو قرار میدم. رزین و هاردنر رو داخل یه ظرف میریزیم، خوب با هم ترکیبش میکنیم که 2 جزء تبدیل به 1 جزء بشه و داخلش رنگ خمیری سفید میریزیم، دوباره خوب ترکیبش میکنیم که رنگمون یک دست بشه رزینمون و رزین رو داخل قالب دستسازمون قرار میدیم. و 24 ساعت به رزین زمان میدیم تا کامل خشک بشه و بعد از داخل قالب جداش میکنیم. برای این تکنیک از جوهر الکلی استفاده می کنیم و چون رنگ من غلیظه از الکل ایزوپروپیل استفاده می کنم. اگه به هنر رزین علاقه‌مندی چنل منو سابسکرایب کن تا بتونی آموزش‌های بیشتر رو ببینی.
جوهر الکلیمو روی بیس رزینم قرار میدم و با نی فوت میکنم تا رنگ ها توی هم ترکیب بشن و جوهر الکلی هم خشک بشه. اگه دوست دارین گوشوارتون یه رگه های طلایی داشته باشه، پیگمنت طلایی رو با الکل ایزوپروپیل ترکیب میکنیم و روی بیس رزینیمون قرارش میدیم. من دوست دارم روی گوشوارم حباب‌های نامنظم ایجاد بشه. از الکل ایزوپروپیل استفاده میکنم. یه مقدار روی دستم میریزم الکل ایزوپروپیل رو و روی گوشوارم میچکونم و یه حباب‌های نامنظم روی کارم ایجاد میشه. یعنی یه اشکال دایره نامنظم روی کارم ایجاد میشه. زمانی که رنگ جوهر الکلیمون خشک شد، رزین و هاردنر رو آماده میکنیم، با هم خوب ترکیب میکنیم و روی بیسمون رزین رو میریزیم و بعد بهش 24 ساعت زمان میدیم تا رزینمون کامل خشک بشه. دور تا دور گوشواره رو ورق طلای مایع زدم و ورق طلای مایع کارم رو خیلی زیباتر میکنه.
اگه ورق طلای مایع رو نمیدونید چجوری درست کنید، حتما توی قسمت کامنت ها برام بنویسید تا من توی آموزش های بعدی آموزش ورق طلای مایع رو براتون قرار بدم. برای اینکه پشت کارمون هم تمیز باشه با رنگ اکریلیک مشکی رنگ‌آمیزی می‌کنیم. خب کارمون آماده شد، فقط پایه میخی گوشواره رو بهش نصب کنید با رزین. وقتی رزین خشک شد میتونید ازش استفاده کنید. از این قطعه رزینی میتونید به عنوان دستبند و گردنبند هم استفاده کنید. به هم بگید دوست دارید آموزش بعدی چی باشه؟